بینندگان عزیز ارجمند، اجازه بدید که از تهران گرم و آفتابی با هوای بسیار گرم به شما سلام کنم و روز بخیر بگم به هممیهنانم در اون سوی دریا. من جلیل مرتضوی هستم، با استفاده از استودیوی بازگشت میدیا در تهران بزرگ همچنان میزبان شما عزیزان هستیم و ممنونم از این همه پیام های مهرآمیز شما. جای همه شما خالی است ولی خیلی از دوستان تماس گرفتن که به زودی میان ایران برای دیدن. بعضی از دوستان هم تماس گرفتن که میگن تصمیم گرفتن در آینده نه چندان دور تشریف بیارن و برای همیشه تو ایران زندگی کنن. دوستایی که در مورد چگونگی اومدنشون، انتخاب جا و مکان از من سوال کردن، همه اینا رو دارم مطالعه میکنم با دوستای خوب و عزیز در تهران که ببینم به اطلاعات درستی برای شما بگیرم که بتونید که وقتی اومدید یا میخواین بخرین یا میخواین اجاره کنین، هر دوش به هر حال هستش و جای مناسب برای خانواده شما و با توجه به بودجه شما. به هر حال به نظر من اطلاعات فراوونه، امکان همه چی هم هست و اینی که شما باید تصمیم بگیرید. حالا من اطلاعات که کافی شد، البته با خود افراد دونه دونه تماس میگیرم چون بعضی اطلاعات عمومی نیست که مثلا یه اطلاعات به درد همه میخوره، چون هر کسی نیازهای خاص خودشو داره. مثلا یکی که با خانواده بچه داره، ببین دوستان اینجا یه مدرسه بین‌المللی هست که مدرسه تطبیقیه، بچه‌ای که تو خارج بودن میتونن بیان اینجا به زبان انگلیسی و زبانهای دیگه شروع کنن درسشونو که بعد یواش یواش که دیگه فارسی یاد گرفتن بعدا میتونن کلاسشونو، زبانشونو، مدرسهشونو به زبان فارسی ادامه بدن. ولی در ابتدا با این بچه ها خوب کار میکنم با اون زبانی که هستش. اینه که به نظر من هیچ نگرانی نیستش، یعنی مدارس بسیار عالی ها، من چون رفتم دیدم دارم خدمتتون میگم. و در مورد خونه و منزلم به همین شکل. حالا من انشالله یه مقدار که اطلاعاتم بیشتر شد با دوستان خوب عزیز کارشناس صحبت کردم ارزیابی میکنم. و در مورد اون آپارتمانی که قرار ما تهیه بکنیم دارم روش کار میکنم، انشالله به زودی خبر خوب به شما خواهم داد که با کمک شما ما این پروژه را پیاده خواهیم کرد که دوستایی که میخوان بیان موقت به هر دلیلی جا و مکان ندارن میتونن از این آپارتمان استفاده کنن تا برای خودشون جا و مکان بگیرن. حالا منو بحث هستش که انشالله به محض اینکه اطلاعات من کامل شد حتما به شما خواهم گفت. اما دوستان یه چیزی که واقعا در میان ایرانی ها به خاطر نبود اطلاعات و به خاطر این همه میسینفورمیشن، یعنی چه؟ یعنی این همه شستشوی مغزی که توسط رسانه های ایران سیتیز به اینا داده میشه، فکر میکنن هر چی تو خارجه بهترینه. چون بنده دیگه تو خارج زندگی کردم دیگه، من وقتی یه حرفی میزنم هم اون بر آبو دیدم، تمام عمرم اون بر آب بوده و حالا ایران دارم میبینم. ببین نگاه کنید به این چیز خیلی عجیبی که در امریکا اتفاق افتاده. همین الان روزنامه نیویورک تایمز جلوی منه. خب روزنامه نیویورک تایمز یه روزنامه بین‌المللی است، یه روزنامه مرجعه، یک کسی در این شک نکنه. روزنامه‌ای که سابقه بیش از 100 سال کار داره و سعی میکنه که همیشه حداقل اطلاعاتی که بیرون میده غربالگری توش شده باشه، تمام جوانب رو چک کرده. چون میدونه این روزنامه نمیتونه یه چیزی بنویسه که فردا درست نباشه بعد آبروی روزنامه بره، چون اعتبار داره دیگه. حالا ممکنه در بعضی جاها از نظر سیاست یه روشی خاصی داره، چون این روزنامه به هر حال
تمایل به دموکرات ها داره، یعنی هرچی که نماینده های دموکرات خواستم مقاله بنویسم، مقاله های عقیدتی رو میگم، قشنگ میتونه اینجا جا دارم، میتونم بیام بنویسم. وقتی آقای بایدن میخواد مثلا مقاله بنویسه، مقالهش رو مینویسه اینجا تو ستون عقیدتی میذارم، میگن این مقاله توسط آقای بایدن نوشته شده یا وزیر یا هرچی. چیزی که فکر میکنم امریکا رو تکون داده این هستش. در ایالت فلوریدا 15 نفر رو گرفتند. حالا این 15 ولد ازنا کارشون چی بوده؟ درست کردن داروهای قلابی برای استفاده مریض های سرطانی، مریض های مبتلا به ایدز و همچنین مریض هایی که گرفتاری روانی داره. خب گرفتاری روانی یکی دوتا نیست که انواع اقسام داره، به ویژه بعد از این جریان کرونا بسیاری در امریکا دچار افسردگی شدن، یه عده‌ای که سابقه داشتن بدتر شدن، یه عده هم برای اصلا اینکه تو خونه موندن و نمیدونستن چه بلایی سرشون میاد گرفتاری بیماری روانی شدن، به ویژه کودکان و نوجوانان. خب بعضی هاشون مجبور میشن که دارو بخورن. حالا این 15 ولد ازنای امریکایی به ویژه داروهای سرطانی را طوری درست میکردن، بسته‌بندی های اون کارخونه هایی که اینا را میسازن و اینها را مثلا فرض کنید دارویی که یه کارخونه در ایالت آریزونا میسازه، خب اینها اونجا مرکز داشتن، داروهای قلابی را از فلوریدا میفرستادن اونجا، بسته‌بندی مالی اون کمپانی، اسم اون کمپانی روشه، ممتاز اینها به عنوان پخش کننده به نام میگن دیستریبیوتور، اینها با تمام مراکز درمانی و داروخونه ها تماس میگرفتن که آقا ما این داروها را داریم، ممتاز چون ما در کل زیاد میخریم و پخش کننده هستیم، میتونیم از خود کمپانی کمتر به شما حساب کنیم. چون شما مثلا یه داروخونه هستید در یه شهری، اون داروخونه نمیتونه که یه دفعه فرض کنید 5 میلیون دلار اوردر بده. مثلا اینا میگفتن که شما که توانایی این همه اوردر رو ندارید، با همون 1 میلیون دلار ما همون قیمت رو به شما میدیم که اینها مثلا به داروخونه های زنجیره ای میدن. یعنی یک برنامه عظیمی درست کرده بودن در صورتی که داروهای اینها همش قلابی بود. خلاصه مدت ها بود FBI دنبالشون بود که بتونه تمام منابع اینا رو به دست بیاره. بعدن اینا دیدن نه تنها از این اسم و پاکت و تشکیلات استفاده میکردن، برند ها رو میزدن، مثلا از اون ایالت میفرستادن، مرکزشون فلوریدا بود، اون تو بعضی کارخونه ها فرض کنید ایالت های دیگه این محمول ها رو میفرستادن اونجا با همون آرم و تشکیلات، از اونجا به این مراکزی که میخریدن میفرستادن. بعد پولاشون رو برای اینکه زیاد جمع نشه همه اینها را در یه حسابی میفرستادن اون جزیره هایی که پولشویی میکنن در کربیان، اونجا میذاشتن تو حسابشون که کسی دسترسی کنن. تا الان وقتی اینا دستگیر کردن خیلی جالب بود، اینا دیدن که مدارک به اندازه کافی بر علیه اینا هستش که 8 نفر اینها به سرکردگی یک شخصی به نام فرناندز، 8 نفرشون اقرار کردن، یعنی ادمیت کردن که دیگه احتیاج به دادگاه نره. بعد بقیه 7 نفر هم که اونها به حساب جز نفرات سوم چهارم این دایره بودن، یعنی همه اینها 15 نفر کارگردان اصلی، پولها اکثرا به اینا میرفته. بعد حالا دارن تحقیق میکنن چه کسانی در جاهای دیگه. تا الان 245 میلیون دلار اینها سود داشتن. حالا این بدبختا که این داروها رو استفاده کردن که سرطانی بودن، ایدز بودن،
بیماری های روانی بودن، حالا چه بلای سری اون اومد چی شدن اون بحث دیگری است. یعنی منظورم از گفتن اینها اینه که یه سری ولد ازناهای سودجوی پولدار هست که در امریکا از این کارا میکنه. حالا ما بدبخت تو ایران یه سری آدم های بدبخت از همه جا بیخبر همینجا چشمشون رو دوختن آقا هر کی خارج میاد عالیه. خب از کجا معلوم که یه سری آدمایی که تو این گیرودار تحریم و فلان از همین داروها به شما ننداخته بودن؟ از کجا میدونی؟ آیا داروها رو گرفتید آزمایش کردید؟ تو گمرک که میاد ما فهمیدیم که گمرکی هم که همه رو باید بگیرن اینا رو دونه دونه از غربال بگذرونن که اینا بر اثر جشف اینا بعضی از این داروها رو همینطوری رد کردن داخل. چون آدم که نمیدونم که آقا این که خارجی دیگه، بفرمایید مارک خارجی. اتفاقا ببین اینها گرفتاری های ما هستش. تو اگر تو امریکا بر سر خود امریکایی ها اینجوری میکنن، تو اون کشوری که همه چی میشه تحقیق کرد هیچ تحریمی نیست. خب دوستان میبینیم که ما این بلا سر امریکایی ها میاد، سر ما که چندین برابر. اتفاقا بدبختی ما ایرانی ها در این هستش. ما دوستی داریم که خیلی شما با اسمشون آشنا هستید، مزدک، جوان بسیار وطن پرست آگاه، یکی از ایران دوستان خوب این برنامه، بارها در این مورد با من صحبت کرده. مزدک به هر حال کسی هستش که کارشناس حقوقیه دیگه، مزدک اهل مطالعه هم هستش، یعنی فقط همینطور در مورد ایران نیست. مزدک میگفت یه روزی من به دوستاشون میگفتم بابا این جنسای خارجی، یالا تیشرت دیگه، بابا جم باور کنید که تیشرت های ایران به مراتب بهتره. بعضی موقع میگفت حتی تیشرت های ایرانی را به اسم خارجی به اینا نشون میدن که خیلی خوبه. میگفتم بابا این تیشرت ایرانیه. ولی یه چیز دیگه که مزدک برای من فرستاده بود خیلی بامزه بود، یه خنده دار بود. میگفت یکی یه دوستی داشته گویا سیگاریه، میگه اون سیگاری امریکایی خیلی باحال تره، اصلا آدم وقتی اونو میکشه میفهمه که سیگار خارجی. گفت من پاکت یکی از اون سیگار خارجی را در آوردم، خالی کردم، چند تا سیگار ایرانی توش انداختم. بعد تو ماشین من که نشسته بود، مزه خود سیگار نمیکشه، اینو من مطمئنم، چون اگه سیگار میکشید گربه هاش هم سیگاری بودن. بنابراین میگه تو ماشین بودم، گفتم که آره یکی از دوستا سیگار خارجی تو ماشین من جا گذاشته، دوست داری؟ گفت این برداش یه دونه بهش دادم. آقا گفت بله این واقعا این یه سیگار بود، اصلا آدم حال میکنه با این سیگار، نشون میده سیگار امریکاییه. بعد گفتم یکی دیگه هم اصلا میخوای؟ گفت آره. خب یکی دیگه هم کشید، گفت واقعا اصلا فرق میکنه با سیگار ایرانی. گفت من دیگه خودم رو کنترل میکردم، شروع کردم خندیدم. گفت برای چی میخندی؟ گفت بابا اون سیگار ایرانی بود. مگه میشه؟ گفتم آقا این حالی که بقیهش هم توی یکی جبر اینو نشون دادم که بهش یاد بدم، خود یارم واقعا خیت شد که یارو حالیش نبود، جعبه همه رو نشون دادم، گفتم بابا این فقط پاکتش بوده. پس بنابراین این همه تو ذهنت بس که به تو گفتن. حالا این یارو هم تو امریکا دوی دارو این همه بلا سر یارو آورده بود، اون دیگه حالا هزینه داشت که چه بلای سر بیمار اومد. ما هم تو ایران دوستان همین مشکل داریم، فکر میکنیم که هر چی خارجی حتما باید خوب باشه. حالا من یه داستان برای شما بگم قبل از اینکه به پیام دوست دارم میخوام براتون پخش کنم. میدونیم که گرانی همه چی همه جا هست دیگه، کم و بیش میده، فقط اندازش فرق میکنه. کاری که در ایران میشه دوستان در هیچ جای دنیا به نظر من بعضی چیزها وجود نداره یا نمیشه، یا حداقل تو امریکا. خب من با خودم دو تا دستگاه داشتم، دستگاه صوتی بود که من با اینا کار میکنم. این دو تا دستگاه بعد از سالها دیگه آورده بودم با خودم، خراب شده بود دیگه باتری هاشونم، آوردم اینجا. بعد زنگ زدم به یکی دو جا تا اینکه نزدیک خونه‌مون یه روبروی سیمکش بود، اون میگه آره اینجا یک
رادیو ساز هست، اون باید این کارو بکنه. بعد خلاصه تماس گرفتم، یارو گفت فردا بیا. آقا این رادیو ساز خوب و عزیز ما، اسمش از مجید، اسمش از اسم مغازهش هم رادیو پارسه، همین نزدیک های میدان توحیده. خلاصه گفت من فلان اینا رو ندیدم، هر چیزی همچون ضبط صوتی ندیدم که اینجوری باشه چهار لبا. از من چند تا سوال کرد که آخرین باری که کار کرد کی بود چی بود. گفت این بابا مال عهد بوغه. گفتم خب من عهد بوغم دیگه. خلاصه یه خود شوخی کردیم، گفت باش من اینا را تست میکنم، درست میکنم، به زنگ میزنم. خلاصه من صبح بردم گفتم ببین فلانی، من اینها را دوست عجله دارم، هر کاری میداری زمین بذار، هر چقدرم خواستی منو چارج کن، مسئله نیست. بعد آقا این ساعت 6 به من لاکی برده بودم، ساعت 11 صبح 6 بعد از ظهر زنگ زد، گفت حاضره. گفتم من یه ساعت دیگه بیام خوبه؟ گفت نه من الان دارم بیام خونه، فردا صبح بیا. آقا من فردا صبح رفتم، این سه تا دستگاه، یه رادیوی جیبی هم من همیشه دارم تو مسافرت، اینا تمام موجا رو داره، یه جیبی بنزه پاکت سیگار، خب اونم همیشه همه جا میره، اونم از دستم افتاده بود، صدا پخش نمیشه ولی با گوشی صدا پخش میشه، همونم درست کرد قشنگ آزمایش و فلان. بعد گفتم که استاد چقدر میشه؟ نه قبل از اینکه برم گفتم استاد چقدر من باید حضورت بیارم؟ گفت کارتتو پر کن بیاری. گفتم بابا من یه دهاتی هم، کارت ما رو دارم، چه باید نقل بیارم؟ گفت نقل نمیشه امروزه، با همون کارت. خلاصه با داداشم رفتیم اونجا. بعد این گفتش که 200 تومن، 200,000 تومن. اصلا من شاخ در آوردم. بعد خلاصه با سلام و صلوات به زور من به این 250 بودم و ساده این 50 تومن. چون تو اینقدر آدمی، آدم با حالی هم بود، چون این باتری که مرده بود به این یه شاک داده بود، من یه شاک به این باتری دادم که این باتری شروع کنه چارج کردم. گفتم با من بگم تو رادیو سازی، تو روان پزشک، که من اصلا شوک میدی با برق قوی. خلاصه به زور من به این 250 دادم. گفتم استاد با این 50 تومن تو رو خدا یه ساندویج کوچیکی با یه نوشابه بخور اینجا، میدونم که شو ارزشت بیشتر از اینه. میگفت نه نه قبول نمیکرد. گفتم خواهش میکنم. خلاص حالا دوستان اینو میخوام بگم، در همین امریکا من اگر این دستگاه رو میفرستادم باید میفرستم یه ایالت دیگه، خب اونجا 25 دلار از من میگرفتن تا بگن چه مشکلی داره، حالا چی درست کنن یا نه. اون 25 دلار فقط نگاهشون بود. بعد اگر درست میکردن، بعد حالا بعضی ها رو من دوستایی میشناسم که این کاری کردن با 100 دلار، 150 دلار هم درست نمیشه. اینجا اون پولی که اونا فقط نگاه کنن ببینن چی هستن، از اونم کمتر، که من با کمتر از 10 دلار با یک آدم خوب و عزیز ایرانی به نام رادیو پارس، این آقا مجید نشست اونجا کاری کرد که اصلا من انتظار، من بگم اون درست کنید که باتریاش هم چارج کرده. اصلا شما نگاه کن، یک همچون آدمایی در ایران داریم، اینا ایران دوستای واقعی که کارهای اینا را ما واقعا نمیدونیم. همه میگم نه چیز خارجی بهتره، نه این کاری که این کاری، هیچ خارجی، خیلی عذر میخوام، هیچ خارجی نمیتونه این غلطا بکنه. ولی به هر حال دوستان آدمای این شکلی در ایران فراوونه. اونایی هم که میگه هر چیز خارجی خوبه، اصلا از این خبرها نیستش. نگاه کن در امریکا دیگه، ببین چه بلایی سر هموطنان خودشون دارن در میارن، اونم هموطنانی که بیمار و گرفتار. سرطان دیگه دوستان شوخی نیست دیگه، بیماری سرطان یه بیماری که حالا اینا به قول من با اون داروهای واقعی، حالا اینا زنده بمونن یا نمونن جای خود داره، ولی اینکه یه عده آدمای کثیف ولد ازنا از این بابت پول بگیرن، اونم با چی تکنیکی، با چی حقه‌ای، با اصلا
عملیات اونا رو که وقتی FBI دیده بود، خود FBI تعجب کرده بود که اینا چجوری برای اینکه افکار عمومی را گول بزنن از فلوریدا میفرستادن همون ایالتی که اون داروها درست میشه که از اونجا پست کنن، که خریدار حتی از اون نظرم ذهنش نره که چرا این از این ده. آخه میدونی ایالت فلوریدا از قدیم میگفتن ایالتی که با آسمان آفتابی خوب ولی با آدمای حقباز مزخرف. همیشه در میان امریکایی هست این حرف. اما دوستان پیامایی فرستادن، بعد نیست که این پیام ها رو با هم گوش کنیم. سلام خدمت آقای جلیل مرتضوی و خیلی خوشم میاد از برنامه‌تون. مرتبم برای دوستانم میفرستم. خدمتتون که عرض کنم اینجا حالا متاسفانه بگم، حالا یا خوشبختانه اون دیگه خیلی مهم نیست، شرایط واقعا خیلی بد شده. بنزین امروز من زدم 1.91 پنس و 0.9 پنس، که یعنی همون 1.92، و این واقعا وحشتناکه. یعنی یه باک من باید بزنم، باک 45 لیتری تقریبا 90 پوند باید بزنم، در صورت که حقوق اینجا به طور اوریج ماهیانه اگه بخوام در نظر بگیریم 1400-500 پونده، یعنی حقوق 2 روز تو باید بریزی داخل باک و گرونی واقعا بیداد میکنه. یعنی به ما بعد از 23-24 سال داره خیلی بهمون فشار میاره و واقعا راهی نداریم که حتی برگردیم ایران. هم مسئله بچه دانشگاه و اینا، بچه کوچیکی که از این ور داریم، اینه که فقط ما نمیشه که ما برگردیم ایران. و امید دارم به امید خدا که این شرایطی که الان پیش اومده و برنامه رو دارم دنبال میکنم، 10-12 سال مسائل سیاسی اقتصادی اینا رو دنبال میکنم. خب آقای قشقایی عزیز از لندن، دقیقا همینطوره. من دوستای انگلیسی دارم، همین گزارش های شما رو هم میگن و واقعا وحشتناکه. امیدوارم یک راهی باشه در آینده بتونی بیای ایران، به خاطر اینکه میگم اونایی که بچه دارن فکر میکنم مثلا در ایران اینا نمیتونن درس بخونن، اینا به همین مدارس بین‌المللی هستش. قراره که من دخترم ببرم اونجا، حالا که تابستون تعطیله، یه نگاهی بکنه، با مدیرانی اونجا یه صحبتی بکنیم. اصلا این مدارسی که اینجا هستش بین‌المللی، خیلی از بچه های خارج اومدن اینجا ماشاءالله تحصیل کردن، بعدش هم دانشگاه و فلان. ولی به هر حال منظورم که امکاناتی هست، این باید شرایط خانوادگی شما اجازه بده. حالا این دوست ما از گرانی بنزین در لندن چیز کردن. این گرانی بنزین هم در لندن، اگر ببین اینها این همه هارت پوت بر علیه کسانی که به اینا بنزین میفروشن نمیکردن، این بلا سرشون نمیومده. اومدن آقا روسیه را کردن یک عثمان درجه یک منطقه، آینم اله میکنه بله میکنه. اونم گفت آقا من بنزین رو به هر کسی میخواد میفروشم، مثل ایران دیگه. ایران هم همینه میگه، میگه آقا ما هر کسی که میخواد ما بنزین بفروشه ما بخره میفروشیم. منتها اینا دست اندازی یا کارشکنی میکنن، مشکل اونه. حالا یه امریکایی از آقای قشقایی بدتر اعتراض میکنه، با هم گوش کنید ببینید که این چه فوشایی میده. 98 fucking dollars to fill up the tank today. 98 fucking dollars. 98 fucking dollars. I have to decide between buying gas or buying food. And guess who wins? Because I have to get to the job that I need to fucking buy anything at all. حالا آقای قشقایی میگفتش که این تقریبا یه چیزی در حدود 100 خورده، ولی این خانم میگه که من باکمو پر کردم 98 دلار دادم. گفت من باید بین مواد غذایی و بنزین یکی رو انتخاب کنم. اگر مواد غذایی رو انتخاب کنم، خب کارم از دست میدم، باید برم سر کار. گفت یه کاری کردن که این مجموعه این واژه هایی که فوش به کار میبره میبخشید که، ولی میخواستم فقط این همین جمله هایی که این خانم داره میگه
از این واژه هایی بکاریم برای که ما نمیتونیم در راد تلویزیون ازش استفاده کنیم، که یه فوشایی میدود میگفت مثلا نمیدونم این افراد بیلیاقت ما آیا میفهمن که من باید بین غذا و بنزین یکی را انتخاب کنم و راهی ندارم چون شرکت های نفتی یک کاری کردن که من مجبورم، یا باید برم اونجا کار کنم یه دو دلار گیرم بیاد یا بمونم تو خونه از گرسنگی بمیرم. این داستان این خانم است. Doesn't pay me enough. And people want to donate $1,000 to fucking cats. 98 goddamn dollars at Costco to fill up my tank. $98. $5.50 a tank. $5.50 a gallon at Costco. $5.50 a gallon at Costco. میگه $5.50 برای هر گالون. گفت من $1,000 در ماه بیشتر گیرم نمیاد بعد از عوارض و تشکیلات، ولی $5.50 هی هم پشت میده و ناراحت شده میگه من چیکار کنم، سر ماه چیکار باید بکنم. خلاصه حالا اون تو امریکاست، این دوست ما از لندن، همه جا همیده. حالا این هموطنان ایرانی ما در داخل اینا فکر میکنن که اینا تنها کسی هستن که به این موضوع ها در ایران اینا فقط مشکل دارن که آقا این گرونه اون گرونه، ولی ماشاءالله هر جا میبینم همه مشغول خرید و فلان. خب اینجا هم گرونه، اونا رو میفهمم، ولی به این فکر میکنم فقط تو ایرانه و هر کسی که بخواد سر این جریانات، واقعا آقای خامنه ای راست میگفت که شما اقلا ندونسته همچنان این رسانه های ایران سیتیز رو دنبال بکنید، چی بدانید چی ندانید، واقعا با اونا همکاری میکنید، برای اینکه نمیدونن اونا نمیان این جریانی که من الان تو فلوریدا خود نیویورک تایم نوشته اینا براتون بگن، برای اینکه اگر یه همچون چیزی در ایران بود الان تمام رسانه های ایران سیتیز صبح تا شب میگفتن که در ایران اینجوریه، در صورتی که در ایران در این شرایط فعلی با این بحران تحریم و همه اینها همچنان داروها در ایران ساخته میشه. بعضی از دارونها درسته کمه چون مواد اولیهش از خارج میومد، ولی به هر حال دارن میسازن دیگه، دارن سعی میکنن با این بحران مبارزه کنن. به جای اینکه همه همکاری بکنن، شما وقتی انتقاد میکنید اگر راه حل بدید من مخلصتونم، ولی اگر میخواید انتقاد کنید راه حل ندید، فکر میکنید ایران تنها کشوری هستش که اینو داره، بقیه کشور رو گل بلبله، اونجا من داستان امریکا رو اروپا رو به شما میگم. حالا همه فهم اونجا که اینجا بکنم، آقا جان بنده تمام عمرم اونجا بوده، زندگیم اونجا بوده، تحصیلاتم اونجا بوده، با امریکا من تنها کسی هستم میتونم از تمام زاویه های امریکا، از خوبیهاش، زیباییهاش، زشتیهاش، همه اونا رو به شما بگم چون من توش بودم، با امریکایی زندگی کردم، فقط تو اونجا نبودم در میان ایرانی ها. کالیفرنیا نگاه کن، اکثر آدم ها نصف بیشترشون راجع به امریکا هیچی نمیدونن، برای اینکه با اونها نیستن، خیلی هاشون زبان هم نمیدونن، همش از طریق این رسانه های فارسی زبانی که زندگیشون ادامه میدن. این مشکلات اساسی ما در ایران نمیدونن، اینی که آگاهی خودش آزادی میاره. متاسفانه در ایران فکر میکنن آگاهی از همین شبکه های ایران ستیزه، برای اینکه یکی دوتا نیستن که، شما دست به هر کانالی میزنی یکی از اینا میاد جلو. متاسفانه صدا و سیما هم کاری نکرده که مورد توجه قرار بگیره. یک برنامه جدید صدا و سیما میتونه خیلی کمک کنه، ولی امیدوارم روش کار میکنن چون اون مهمه. خب دوستان، مطالب زیادی هم هست این سفر محمد ابن سلمان ولیعهد عربستان قراره به ترکیه بره، امروز قراره بره یا فردا، چون خیلی از کارشناسا بهش گفتن بابا تو خیلی کارا میتونی بکنی، حتی یه برنامه‌ای براش چیدن، گفتن حتی میتونی جریان کارت سبز رو به عربستان بیاری، خیلی از کشورهای دیگه بیان شما کارت سبز بدین فلان کنی، خیلی خنده داره. و حتی میتونین در یکی دو سال آینده عربستان رو
بودجه عربستان رو از خارج از نفت تهیه بکنید. این بابا هم باور کرده بود، این هم هزینه کرده، حالا باید یه هزینه دیگه هم بده. دیگه نمیدونه بابا، اینا همش حرف به این میزنن خوشحالش کنه، از یه پولی از این بگیرن. سفر آخرش به امریکا دیدید که 27 میلیون دلار تموم شد، چند سال پیش، 4 5 سال پیش. حالا در این مورد هم بیشتر صحبت میکنم که اونجا سعی میکنن این بابا را ترخوش کنن، یه پولی بگیرن. حالا اون موقع تو امریکا میگفتن برای اینکه این جمال قاشقچی و چیز ترکیه ادامه نده، به اردوغان پیشنهاد 5 میلیارد داده بودن. اون موقع این گفته بود کمه، حالا نمیدونم راجع به چیکار کردن. حالا در این مورد بیشتر با هم در آینده صحبت کنیم. برای دوستان ممنونم از توجه شما به این برنامه، ممنونم از پیام های محبت آمیز شما از سراسر دنیا و امیدوارم که همیشه سلامت باشید. و من هم اینجا با اجازه دارم حال میکنم در تهران بزرگ با این هوای گرم، با سبزی و میوه تازه. دوستان بارها هم گفتن بیایید فقط همین سبزی و میوه تازه رو فقط مزه کنید، بعد مقایسه کنید با اون کشورهایی که شما هستید. حالا بقیه هیچ، بقیه حالا بعدم با تون صحبت میکنم. برای سپاسگزارم از توجهتون، با ما در تماس باشید. تا برنامه بعد، همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدای یار نگهدار شما باد.